به نام خداوند مهربان. سلام بینندگان عزیز. حرف ت در الفبای زبان فارسی وجود ندارد، اما در زبان اردو هست. امروز میخوام چند تا واژه در خدمت دوستان به زبان اردو و فارسی بگم. ت توپی کلاه، توپی کلاه. ت تلویزیون، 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 تلویزیون. ت टमाटर گوجه، टमाटर گوجه فرنگی. س ثمر میوه، ثمر میوه. س ثلث یک سوم، ثلث یک سوم. س ثاقب اسم پسر، ثاقب اسم پسر. جیم جهاز هواپیما، جهاز هواپیما. جیم جوتا کفش، جوتا کفش. جیم جگ پارچ، جگ پارچ.